یه دقیقه صبر کن. بالخير بشین. لا هم برام راب کی خواهد دونم بعد از بالخير تو اصلا بس نیست راجع چی خیلی؟ نی خبری چی منم فراس ایران خب تو خبرت خریده ایسه زن کرده فراس اگه گوشی بود تو نای نگی خواهم من الان بده بده بیام زن کرده مثلا باش قرار نیست فراس الان با چی خیده بشین فراس همه با خواست تو خون بگو فراس نه بیام با کسش ندم باز نکن من کار میزنیم نداره باز نکن نه مردم بدم که فراس خدا بدم که ده فراس چه دیگه نه چه دیگه بدم چه دیگه بدم خیلی خیلی سیسی راست چی آمده خدیجه فراست حرف بزنم خب در مورد همین قضیه شما هرچی تونستین ضبط بکنید خب تا من باش حرف بزنم ببینم چی میتونه موضوعی چیزی در مورد بچه خدیجه به من بگه یا نه شما سعی کن که فیلمشو داشته باشی بعد برام بفرستی یا بهم بدی شاید خواستم شکار چیزی بکنم رو دردم بخوره وای نخستن چه کنی؟ سیستو میخوام بینم میخوام نزد بپزی نزد بپزی سیسه نزد بپزی محرمه یعنی خیلی برکیسی محرم نزد بپزی محرمه سی امام حسین میخوام سی چه زنده او بهتره بود سی چه مثلا تو رای خیر بیایی خدیجه ندن نخینه اوری میهونه یا زینه خوب و جیرت بیا نس خیلی خوبه سی خیر برکت هونه خوبه نرس از چی باید خیلی چه خود کنی؟ خم تینایم هلا با این خود کنم با برنده لنچه ما او تایم بگیش خود بخیر چه کنی خود با هم پزش نه میخوام برم تا سرا بیام فقط برای تیک و تیز میان ساعت بیام با خیلی کار داره خوب ها با وسیله شد خورد کنم سورت کنم مخواستم ایده دل برام سرا بیام من چی بخو حواست تا بیام کسی برای کورو درم زیان آخر خدا هیچ شویا که تیمینی باز که بچه درم برم آخر شویا تازه یک خورده آپسین رم آخر شویا باش هیچ که بام نیم منتظفم یکی بچه ببین الان موقعیت دیگه بره ها برم نکنه خرید زنجر بزنه هی جواب شو بری هی نظرت عوضا بود ها مثلا گوشی تو نکنه تو بارا مثلا نظر عوضا بخدنه بیاری میهونه میگم اصلا کلام گوشی بود تو ناره فراسه من خریده نمیشناسم نکنی گوشه بخری برم همین صورتی گم نه میخوام برم خواهش نارم خدا گوش نبود تو بیل کردم من الان بعد شای دارم برم الان شویه هر چه یا هونش که خبره کرو اصلا مخوام پیکر را خواهم الان نخور فراسه هیچ نخیبام بس کنم خود من معلوم هر زنجر چی مثلا یه تولی فقط تیگم چی گوش خریده نخری فراسه تا چه گوشه نخرام خریده در رده بعد منی خیز من خریده بیزی کنه خریده دوباره ایام مخوام دونم خریده زنجی زنه فراسه باز صحبتی کنه نزدش عوضی کنه خواستت برسی خب دقیقا همین آرزونی که درده من نخیزم در رفته ده من درده آروم ده آروم خیلی آروم دوست حالا خدیجه را آروم بحثی نظر نیتی خدا من دقیقه از زمین ولی می ترسم دوباره زنجت بزنه دوباره هی آب حرف بزنه نظر عوضا اصلا گوشی با خونی برام گوشی میکنم با طولانه با خونی برمش اصلا کاری نارم و من الان میشو بگفتی خبره میخوام برم زیاد من تا خیابون زیاد باور کنم
دیگه اون سیان در هر تا خب باشه بیایو راجع چی خیلی نی خبری چیزی منم فراز ایران خب تو خبرت خریده ایسه زن جزه فراز اگه گوشی بود تو نای دیگه خام من تیمه بده بده بیام زن جزه مثلا باش قرار نیست فراز هند ما چی خیده بشی فراز همه با خواست خون بگو اصلا شوی باز که بچه بیده بپس ایگو بتازی نه هم سوال بیام فراز همه با خواست خون گو خیلی برم خون چه زهره باید تو دیگه چه کنم نه همسایش که نیا کمچم الان وقتی باشه ایران ساعت 8 نه دیدی سال بیشترش هم نیا نه چی بنام باز کمچم نی خبره بشونم فراز ساعت خام برای ساعت کار دارم بشونم بشم کارت دارم مثلا دیگه اون سه اگر مهرهده باشه، پیش خب میشه سر اصلا راست من خیلی بگم کن هستم و بگم بهتر کنه بشی میخوام راست. خبر دادم بشی لا اگه خبره. خامرم بشی نی خبره لا اگه برای این ماده فراز چی خیده یا خیلی یا شون داشته خیلی زده بشی بینم نی خبره بله فراز بشی نه بس دا بیام با کسش ندم باز نکن من کار میزنیم نداره باز اینه با کس ولی من اون چه که میرو ولی فراز من الان حالم خون نیست الان ولی خرابه با میخوایم مسئله خود کنم فراز خود شو که بازه به همسایه خود شو من اصلا خود فراز ما خون زنده من خراب کرده خون با خود ایخوام من تی بچیال یه بشی بینم سیختن خیلی خوبه ثواب داره فراز من چون بری لا بیام با فراز میخوام چه دیگه مو بیرون کنم نه دو بلام که فراز بس بلام که ده فراز چه دیگه نه چه دیگه بلام خبره فده خلیده سیسی فراز چی هو بده خلیده میخوام دوستی خبرت خلیده میخوام خبردم فراز چقدر احمقی سنی فرد تو دیگه میخوام تو میخوام اجام خلیده میخوام گوشه زنگ میده با هم چه کی زنگ فراز هم گوشی دی خودش سی خوده از دادم گوشی مثلا گوشی با خونی برام فراز گوشی با خونی برام حرفت نزنی نوسی گونی برم ها من گونی تری بزنی برام بشی فراز هم دیگه اون چی مثل زنده خیلی دارم با خون گفتم خون کشه سرا رفت من چقدر آب من چقدر بزه میز چقدر با هم زیم کشه سرا مرمون فراز هم خونده هستی بود تو میرشی زنده مثلا سری حال میکنم بشی اصلا میخوام تو بشی. دامش باور خب بشی تو بشی به ایشون میخوابره بشی میخوام دونم دشیا هرچه کارش کرد اون بگو یا هونش نه شاید کسی به تو دیو در بگو کار دارم فراز هم دیگه اون ها فراز الان اومده داخلی قریقه کم هر تبیه میگم باش این قضیه خدیجه و آسون تموم نیبو بینم فراز من دیگه اون هستم بابا خواست تو هر کاری بگه انجام و انجام میدم دنی خوام به خب سایه خدیجه اگر انجام میدی خب بشی به دیگه منه بشی فراز من خیلی کسی نیرامده میخوام دی بچیه تو باور میکنم. نه بشینم بس می تو آسان فجاز مفاصله بلیت باور میکنم. سید رنگی کو فراز ده باده خب من خب تیلارم میرم تو باور میکنه فراز من بخاطر میگم یه خورده از تمام اعتماد به فراز ده من هیچ کاری با خدیجه نامده که سلام خدیجه ده فراز ده الان اومده دون باشه اشتباه شده اشتباه شده باشه باشه فراز ده بابا دیگه اون سری فریش خدیجه خرد و باید چه فراز ده اومد اون چه ما دو آقا باش گذشته کردیم همش اشتباه میداد من عذرخواهی کردم فراز سر دونم بابا حرف من بابا حرفت گوش میدم فراز دونم اشتباه شدم اشتباه کردم فراز خدیجه من گوریزه همیشه خدیجه من باشه فراز راسته دیگه شده همین نزه گوشی گیرم تو ناره روشو تیند خود باسه مده خون خسته و بیام سیز بابا فازه خود نامه با حالش من اعتماد تو با خون با پای خون دست خون شده چه سرا بره این هم زیاه یعنی نیست ساده یا خورده اصلا خود خواهن تی بچه بیشتم آیا یا گفت گفتی که من سوری بس این تو بیا فازه سکازم خسته و بیام از این بعد هم چه هر کار خیلی کار داریم باشه فاصله دونم یه اتفاق سیخمون خوبه مبارک شده که خیلی رفت باش از این بعد هر چند بگیم بعد تاش میگم گوشی کنم قبول دارم به خورده فریم خردم مری فاصله دونم تو خدیجه خیلی سختی چشید باشه فراز دونم به این سخت تموم تومت زینم تومت خیلی زینم تومت دز زینم تموم مثلا حرف دادم زینم تموم بیازم چردی پلیس آوردیم هونم
دوید را وردی مهونم تای در همسال بی آبروم چیرید ست و خدیجه بسید دهگار هیچی فراز بس ده گذشت دهینه دوباره همه باید دوباره همه ها شده بخون خسته بیام خب باشه بیا برم ولی زیبر کی داره بخواه برم زیبر جد زیبیو گوشته نبردی؟ نه اصلا گوشیم توی گوشته با خونی برام فرازه علی خیلی باید آمد ادام بگم کولی می نه وقتی دیر اومد تا امید دوباره زنگ میزنه بنا زنگ میزنه وقتی خون دیر دیر اومد من خون زیا ممکنه گوشته برام هی زنگ بزنم زنم داد خدا آشن داره بدش ولی کن، هر روز راست زیران بدش در کن، هزار گوشتی اتفاقه. کولی خدا اتفاق با هم گوشید برمی به تابلو به زنگ در بزنم چوسه بیای مرتم سلام علیکم بیا گوشته باید اصلا مطمئنی؟ مطمئنم گوشی رو باید ما اگر خط زده جوابش نره خب من دیر اومد مثل تو چی بگم زنگ بزنم چه برم کولی چه بیای مرتم باش ولی سیفادم من خیلی گوشم نخواستم برام خیلی تیگی بورش اصلا برو بدش کن خب برو خب من همینه خواهم همینه خواهمش خب من سیت کنم برو نیره برو خب برو ولی زیبیو بدل بخوای میگه و اینو باید ناراحتی چی زنگ کنی چی خاطر بیان قشنگ تو تخیل روز شوی نه چی نه حرف زدی نه خاطر ناراحتی بهش نذات تو زنان اسمی رو من تبازنی ولی گوش به نام به فراست که رشش نکنه سومه کسی دو داغش میام میلیونی زاویه سیر خوری به این داغ میام من بالا یه پرسی خیلی خیلی زیاده چیزی میگم خب فعلا نوری فعلا تو با برام کارش رو جدی نرفت حالا خودت صبر بیشتر بگذاره یا خودت مثلا بیشتر جایان مثلا جایان مثلا چیزی در حقیقت نیست أنا خمس كيلو فقط میشه خون را که رو باید چند روز بگردیس اساسی من نگید خموما
میبوسیش نگاه بعدا میخوام بعد یه متوجه نگاه نه خیلی توجه کنم خب میبوده اسم فهمت بعد دوباره خوش من تو چه خیلی قایمش کنید تا اینکه بهت یعنی چه مثلا نیست یه که میگه اصلا من اون که برنامه تونه جریان کنه برسی ما رفتیم آزمایش سری بنام حالا نگفت خیلی زنگین نگم سیسی نگم به بلست ایفون به دویفون بهتره از حالا سابقه ما بعض فراسته من هر کاری کنم الان به تمام اتفاق بسته بیشتر خیلی طرف میبینه حالا که بنام گفتشه ولی خواهش به تکنون حالا من به تکنون ما یه نقشه چشمی میشیم فراسته بنام بخیست خیلی زنگین بخیست من نشان نمیفتی داغ ماشن مشکل داشت داغ ما ببینیم خیلی ساله داخل دو روز مشکل از طرف خیلی نیست یعنی دیگه طوره مثلا استرس و کشی و دیگه این همینی که بتونه از دست بده الان تمام مشکلات در فراسته خب به همون صورت گفت خامه شرط است فراسته تو گفتی نه تومت دوی بمدنی الان تو تنقید دو بسر اکتراسی هیچ خبر نه شما هم مثل شابیو الان در مطمئن میسنن الان ایت نمیو دا بینم دویشو یه زیرش گو خیلی عزیزی الان نقشه الان می اصلا تو خود مردی تو ایت نشنه یعنی ایت برنامه ایت یونیتی جرمیشم بینم هم منتظر همین سندی تلای دو روز میسی یه حرف نداری سی مو آپوشند اصلا یه حرف با پا تو بیچسی فراسته ایت نویتی کنه بیشتر مثلا روز اولی چی دوی با اینطوری برم چرته روز اولی چی با خونه چرته مثلا هر کاری خود به هم جدا این روز چوبری خونه و بوی دای برنامه ایتونه سلام با بنام بشکفم داد چینه خانواده ایمانه اصلا تو فراسته سیمانی بود چینه ایمان بگه چینه داره بین خانواده تیتینه نخانواده حالا که ایتونه با بی فراسته من همیسی را اما همیسی من رفتش کنم داخل کل بلا نقشه داری نقشه چی داری؟ بلا خوش بوده سکنه ایمان نقشه الان مخش الان اصلا مخیل نیست نه من همیشه برای تو سالم ریاست اطلاق یه چی بهتر نکمنجه این خیلی بویش به زندان خون رو هم مسئله باش بگم این درست زندان حیثی رو بویش به زندان برش نه دایه دقیقه بنام هم بدای بنام هم این نمیشه به تمام فرام فراد این تمام باید سالی برای همه تونه وقتی تو باید اصلا تو در من دوم سر از اساس داره الان موقعش نیست من خرید بیچه چه فرانسه ایتونشی گیره تمام دو من طرفدار این دیست من از همیشه که بای بنامی همیشه بای فرانسه همیشه در مقصد خیلی خود خود بیچه سیگیری طرفداری بنامی نشه نه همین چیزی که نیستی خب بنام تو گفتم سیش نگو خیلی زنگ یه بسیش نگم من بسیش نگم الان به غیر الان موقعی طرفدار بنام گفتی تا فرانسه تا هی بیچ را بالا فقط اینو سوال میکنم همین یاد نه هم برام رو آب بالخير تو اصلا بس نیست میخوام درون چه خلاص هم قصد نمیگم قصد نیست الان میخوام کنم که میخوام به دیگه باز کنم الان نصف اون نیما وای سری میشه نیست تو ما قصدی تو الان بس میخوام بخاطر کنکورت هم که دو روز تا این مسئله حل کنی بعد مدتش خود نام بخاطر من دفعه واقعا خسته رو اشتراک زندگی ولی خیلی چیزی بنام تو نیو من دنیو مثلا دور میلیون امیت که اینو خالیت میگم یه چند رو باز تلفن باز نمیدونم سیت سخته من خواست سیت نشونم با دیگه واسه ولی اون الان بنام هیچ تفصیلی نداری الان بنام تو چون بنام میتونه نه دو باش گفتم دو مخیزه مشکلی نداره هر بلای فراسته بود میخواد آزمادام آزمایشه بیا بنام خواست که رو قانون پیش ببر الان هم میخواد یه کاری که فراسته ادراک کنه بیجادش اونا هم نقشه فراسته اطراف کنه با اون دو فراسته اطراف کنه حالا بنام چی چردی؟ حالا تا کنی کیم؟ هذا الكلام الزي ما يمكن الموقف كده تسأله عشان ده ازاي؟ ممكن انتوا اللي بتكرروا فراسته درست خلاص خلیزه
یعنی هست بیرونم معلم نه بله. تو همین حرف زیاد فکرم باور کن که مثلا ایشان عمد پاسم با مقصد هستیم ما قصرم دیگر من بودی منو کوه و کوه رشته اولی بودی به هوا یا اشتان خوش چند ماه بعد خوش تا بخیر نه الان تو به این چیزه تو به هی با این میگه چه داخلی علی بخیر اصلا هیچ نه مشکل نیست این مشکل حل بکنم تا مشکل حل بکنم بخیر تو مشکل حل کنی مشکل حل کنم عزیز یه سال بود که مشکل حل کنی خب میرم اما چون فراسته بندو زیاد نباخو که عواص میشه که کردم زدم پیش برم شک نکنم زیبش بچشش فراسته چه وقتی که آزاده بود حالا تو مجبور کنی زن تو همین بلایل خود سختیوری یه دو دوباره میگذره آنتونه تو ما همون اصلا همون صبحی با رفتمه شیری تا بنا بیفته بنا هر بنا بشم الان اینا که فراسته به جان میذاره بلخیص الان اطلاق گروه نیست مخرم مخبر کار خیلی بلخیص مشکل حل دیده تصمیمی برم اجازه اون طرفی مرد بگوید چنه خیلی دواست تامونم بیاد ولی بلخیص نده رحمه ها بلخیص رحمه ای دو دور آب روزی که همه سنه خرابی اگر ما که به نشو نمیگه خیلی خوب آورده شیر و خوب خواست خوب آوردش میخوام اتفاق میخوام امروز نهش کنم میخوام دلم و پراسس سیاه بیده حالا بیدم دوباره این وجه نه یا به قسم خدمت نه و میرم من نه بازم فراسس یه لحظه صبر برم این خواست دستگیری کنه خواست اطراف کنه بعد به من بعد تنسیل سیدی گفتم من یه به سید نگفتیم حالا بشین آروم بیوشین حالا نباید مثلا برسیش بگو تا بینام بشته کنم فقط فراسته خواستم یعنی به دام بیفتم بگید دمون دیر مثلا قضا می‌خردی یا کلافه بینی و حق می‌ذاری به حیثیت نبوی بینی گفتی ایتونه بیاکو ایوان قرار نمیم چیزی هیچ که نگیم اصلا هیچ که نگی تا آخر دیش که نیفهمه ای برای فراسته هم برد مشکل دارم ای برای من اون برد عیب دارم و اون برد تبیو حتی اعصاب ما نخوش شدی